میخوایم بریم با یه ماشین ساخت ایران کف شهر بگردیم. لوکس‌ترین ماشینی که در ایران تولید میشده. این قسمت بشکن فرمون رو داریم. شولت برای کاره، بیوک برای فراره، کادیلاک برای قراره. اومدیم یه جای خلوت تو تهران گیر بیاریم، 2 تا عکس بگیریم. امروز میخوایم بریم با یه ماشین ساخت ایران کف شهر بگردیم. پرشیا و سمند و 206 و پراید نه ها، با یه کادیلاک ایران. این ماشین لوکس امریکایی در ایران تولید میشده. بریم کف شهر باش بچرخیم ببینیم چه خبره. ببین آخه تو هیبتو. خب کادیلاک ایران، کادیلاک سویل آوردیمش تو خیابون که یه دوری باش بزنیم و یه توضیحاتی رو من خدمتتون عرض کنم. این خودرو لوکس ترین خودرویی بوده که در صنعت خودرویی کشور مونتاژ و تولید شده. فکر میکنم 2600 عدد از این ماشین در ایران مونتاژ شد که حالا رنگ‌های مشکیش خیلی کم بود، حالا جز رنگ‌های مرغوبش بود، سرمه‌ایش جز رنگ‌های مرغوبش بود، سفیدش رنگ‌های مرغوبش بود و خب حالا بعد از اون آبی آسمانی داشت، قهوه‌ای داشت، توسی داشت. این رنگ‌ها در بیشترین تعدادی که مونتاژ شد و ارائه شد توی این رنگ‌ها بود. سال 1356 و 1357 کادیلاک ایران، کادیلاک سویل در ایران مونتاژ شد و حالا دیگه بعد از ماجرای انقلاب تولیدش در کارخونه فکر میکنم پارس خودرو متولی مونتاژ این خودرو بود. متوقف شد، خیلی تعداد خیلی زیادیش در انبارها موند و حتی تا سال 1363 این ماشین ها پلاک شد و اومد بیرون. داخل سند این خودروهای کادیلاک سویل و کادیلاک ایران به شمسی مدلش خورده، مثلا نخورده این بقیه ماشین‌های امریکایی 1975 1976 به شمسی تاریخ خورده. الان نمونه هایی که موجود در بازاره به تعداد حالا خیلی کمی 1356 تو سندش خورده، 1357 خورده و تا 1363 هم داخل این ماشین خورده که مثلا مدل 1363. ولی همه کادیلاک های ایران 56 و 57 مدلش، چیزی که در سند خورده تاریخی بوده که این ماشین پلاک شده و ارائه شده. حالا خاطرتون باشه این قدیمی ها میدونن این پلاک های قدیمی که روی ماشین ها نصب میشد، تهران 24 بود، 25 بود، تهران 27 رو کادیلاک بود، تهران 28 رو کادیلاک بود، یه چند تاییش هم دست وزارت نفت بود که سفید سقف آبی بود، اغلب مال تشریفات وزارت نفت بود که پلاک‌های تهران 42 و 41 روش بود که همه اون سالا دنبال این بودن که این کادیلاک ایران رو بخرن و سوارشن. یه خاطره خیلی جالبی دارم من از کادیلاک ایران که مثلا 5 سالم بود، 6 سالم بود، زمان جنگ. در اون سالا خب ما خوزستان زندگی می‌کردیم. دایی من خب دیگه انتهای ماشینی که ما سوار می‌شدیم رنو بود و مثلا بابامون رنو داشت، نمیدونم دیگه خیلی دیگه رفته بود ناپرهیزی کرده بود، بی ام وی 320 خریده بود، سوار بود 1976. دایی من یه دونه کادیلاک خرید، کادیلاک قهوه‌ای که واسه هم فلانی تو فامیل کادیلاک خریده. اومد حالا خوزستان پیش ما و ما رو اومد سوار این ماشین بکنه بیاره تهران. مثلا اون موشک بارانی شده بود و که ما رو بیاره تهران. منزلشون
که ما یه مدتی رو تهران بمونیم. ما نشستیم توی این کادیلاک قهوه، یادم هم از قهوه‌ای. این ماشین دیدید مثلا بعضیا میشینن توی هواپیما زده میشن، ببخشید مثلا حالت هوا بهشون دست میده. ما از خوزستان به تهران که داشتیم میومدیم کولر نبود اون موقع تو ماشینا، 10 نفر میریختن توی یه رنو و پیکان میرفتن مسافرت. ما نشستیم توی این کادیلاک عقب با پسرداییام و اینا، کولر این ماشین روشن، اینم ماشین بالا پایین میرفت اینجوری عین کشتی. آقا ما تا ببخشید عذر میخوام گلاب روتون تا خود تهران ما این ندید بدیدا که سوار ماشین مثلا کشتی شده، ما تا خود تهران این دایی ما باید هر یه ساعت یه بار میزد بغل، ما میرفتیم یه ریکاوری خودمونو میکردیم دوباره میشستیم تو این کادیلاک. انقدر این ماشین نرم بود و کولرش روشن بود و ما هم ندیده بودیم دیگه، حالا بالاخره حال هوامون دست میداد توی کادیلاک. این نرمیه این ماشین. حالا من می‌خواستم فضا رو عوض بکنم، رفتم به یه سمت و سوی دیگه. بپردازیم به اصل مطلبمون که لوکس ترین ماشینی که در ایران تولید می‌شده مال زمانهایی که زه رو در نصب کردن آپشن محسوب نمی‌شد. یه ماشین 8 سیلندر انژکتور، توجه کنید، انژکتور در ایران تولید می شده، دنده اتومات پشت فرمون، 8 سیلندر اتوماتیک، 4 شیشه برقی. حالا بچه ها نماهای بسته آپشن های این ماشین رو گرفتن، 4 شیشه برقی، قفل کودک برای شیشه های عقب، صندلی های چند حالته برقی، قفل مرکزی، آنتن برقی، صندوق عقب برقی. اصلا یه دنیاییه، من دونه دونه‌ش رو خدمتتون عرض میکنم. تنظیم ارتفاع، این موتور 57 لیتری، فرمون هیدرولیک، در اصطلاح عام دنبه. این فرمون این ماشین در اون سال ببین ایران چی تولید میکرده. این چوبکاریای ماشین اصلا دیوونت میکنه، باید حرف میزنه. یه ذره البته ماشین حس میکنم نامیزونه، باید حتما یه شماوایر، دهات شماوایر یه تست بگیریم. این ماشین حالا از قدیم یه اصطلاحی به کار میبردن مردم، آقا ماشین امریکایی میدیدن این ماشین مثل آفتابه بنزین میخوره. یعنی چی؟ بنزینی که قیمتش از آب معدنی هم الان ارزون تره. من با سند به شما ثابت میکنم این ماشین مصرفش از یه ماشین تولید داخل یا از یه نمیدونم این KMC چینی و فلان فلان کمتره. این ماشین اگر موتورش تنظیم باشه، میزون باشه، مرتب باشه، توی شهر 115 و توی جاده 112 بنزین مصرف میکنه، اصلا 150 مصرف کنه. این لذتی که شما پشت این ماشین نشستیم الان نمیدونم دوربین ما میتونه نشون بده یا نه، هر کی از بغل ما رد میشه یا هر آدمی که وایساده این ماشین رو داره اینجوری نگاه میکنه. هزار ماشاءالله، هزار ماشاءالله. دو تا دارم نو فوکس لازرورق. بابا نکشین گند مزخرفات، اینا قاطی داره. یه چیزی که تا حالا تو شهر خیلی خوب کمتر دیده شده، ماشین هیبت داره، یه امریکایی با اصالت کادیلاک سواری دیگه. از قدیم میگفتن نمیدونم میخوای شولت برای فراره، شولت برای کاره، بیوک برای فراره، کادیلاک برای قراره. این چیزی بود که روی کادیلاک. الان همین الان فیلم‌های امریکایی هالیوودی رو نگاه می‌کنی، وقتی که میخوان سمبل یه آدم مثلا لوکس پولدار رو نشون بدن، یه دونه کادیلاک توی دیالوگاشون میگنجونن که طرف پشت کادیلاک نشسته. مثلا حالا فلیت بودش اونجا هست، اسکلیدش هست، سویل، حالا الدورادو، تو تیپ‌های مختلف. فکر کن این ماشین تو اون سالا کف خیابونای تهران، کف خیابونای ایران داشته میگشته، پشتش نمیدونم حالا پشت این ماشین هست یا نه، باید برم ببینم الان، یه لوگوی استیل با فونت تحریری خیلی زیبا نوشته بوده کادیلاک ایران. میدونی یعنی چی؟ کادیلاک ایران، خودرویی که در خود امریکا آدم‌های پولدار و سلبریتی آرزوی سوار شدنش رو داشتن و آمریکا، کمپانی تولید کننده این ماشین جنرال موتورز GM، چه ریسکی کرده
و چقدر اطمینان خاطر داشته که لوکسترین خودروی خودش رو میاد در اولین کشوری که خط مونتاژش رو را میندازه ایران میبینه. کانادا، آلمان، نمیدونم استرالیا، ژاپن که اون موقع توی جامپ صنعت بوده، این ریسک و امریکا و کمپانی جنرال موتورز نمیکنه که بیاد لوکسترین خودروی خودش رو در اون کشور تولید کنه. این نشان از اون قدرت و قدرت سیاسی ایران و امنیت اقتصادی ایران بوده که یه کمپانی مثل جنرال موتورز میاد لوکسترین خودروی خودش رو اگر بخواد یه کشوری رو انتخاب بکنه و خط تولیدش رو را بندازه، اون کشور ایران بوده و با افتخار پشت این ماشین ننوشته کادیلاک سویل، اومده برند خودش رو، برند کادیلاک رو برده زیر پرچم ایران، کرده کادیلاک ایران. خیلیه ها، چند ثانیه سکوت میکنم به این جمله فکر بکنیم. لاکچری ترین خودروی خودش رو کرده کادیلاک ایران. حالا ما الان خط تولید پراید و سمندمون بعد 45 سال در سوریه و عراق داره تولید میشه. خیلی وحشتناکه. این ماشین در قسمت سرنشین‌های عقب 2 تا چراغ داره که خیلی هم پرطرفدار، چراغ مطالعه هاش خیلی هم فیکش رو تولید کردن زیاده، خیلی ارزشمنده این 2 تا چراغای مطالعه. گرفتیش؟ آره. یه سری پیکانبازای قهار که اون سالا پیکان دیزاین میکردن، عشقشون این بود میرفتن دماغ پیکانه رو کادیلاکی میکردن جلوشو، 2 تا هم چراغ مطالعه از این چراغا برمی داشتن، خیلی گرونا میخریدن، عقب پیکان این چراغ مطالعه ها رو نصب میکردن. دیزاین داخل ماشینشون رو پیکانبازا یه سالی مد شده بود، میرفتن کادیلاکی میکردن، دماغ ماشین رو کادیلاکی میکردن، چون قدرت خرید این ماشین رو، قدرت نگهداری این ماشین رو خب برای قشر متوسط و قشر عام وجود نداشت. این ماشین 2600 تا ازش مونتاژ شد و به فروش رسید و چون نمیتونستن این ماشین رو بخرن، پول یه آپارتمان بود، نمیتونستن این ماشین رو بخرن، چیکار میکردن؟ میرفتن پیکاناشون رو شبیه کادیلاک میکردن. خود ما مثلا من نه، به نظر من تمام جوونایی که دهه 60 ان دهه 50 ان 2 تا ماشین همیشه براشون آرزو بوده که باباهاشون داشته باشن اون 2 تا ماشین رو. یکیش که الان میان من فیدبک ها رو میبینم، یکیش بنز کوپل بوده 124 که از سال 1985 86 تولید شد تا 94، یکی هم کادیلاک ایران. یعنی من خیلی اتفاق میفته اینجا، مثلا خیلی آقایونی میان پیش ما برای خرید ماشین، مثلا همسن و سالای خودمن، میگن آقا ما میخوایم واسه پدرمون یه کادو تولد بخریم، چی میخوایم؟ یا کادیلاک میخوان یا بنز کوپل میخوان. چرا؟ چون در اون سالا باباشون خیلی به این ماشین علاقه داشته و حالا خب کار هر کسی هم نبوده خریدن این 2 تا ماشین تو اون دوران، میخوان این ماشین رو هدیه بخرن برای پدرشون. 4 تا قالپاق اورجینال فابریک الان بخوای واسه این ماشین بخری، یعنی این ماشین وقتی کنار خیابون پارک میکنی باید یه دونه سگ وحشی هم ببندی تو ماشین، کسی سمتش نیاد. این 4 تا قالپاقو واکنن ببرن، باید دور ایرانو بگردی بخوای پیدا بکنی دوباره نصب بکنی روی ماشین. ای کاش موتور این ماشین میزون بود، الان باید بره الان یه شمع و ایرش مرتب شه، یه ذره پت پت داره میکنه. میزون بود الان مینداختم توی یه کافه اتوبان باحال، 4 تا شیشه رو میدادیم بالا، کولر رو روشن میکردیم، این باد پرتاب کولره میدیدیم، این موی بفهمید خواهش می‌کنم بفهمید این موی نداشته منو، این پیرمرد پیرزنا این ماشینا رو میبینن، میبینید چه بچه‌ها چه حالی میکنن، برمیگردن نگاه میکنن، این لایک هایی که میدن رو میبینید، دارن رد میشن، هر کی رد میشه اینجوری میکنه. مینداختمش کف یه کفی 160 شو پر میکردم، کولرش رو روشن میکردم، این ماشین ارتفاعش اینجوری بالا پایین میرفت، ببینید چه حالی میده. الان نمیدونی امروز من الان ساعت چنده؟ 11 صبح، 10 یا 11 اومدم سر کار، یه ذره نامیزون بودم، دیشبم بد خوابیدم، حالم بد بود، اصلا دنبال این بودم که به یکی بپرم. امروز نشستم پشت این نیشم تا بناگوشم وا شد، اصلا صبحم ساخته شد. شما با داشتن یه ماشین کلاسیک دوست داشتنی که وقتی میای تو خیابون همه دارن بهش توجه میکنن، تو هم اینجوری پادشاهانه لم میدی رو صندلیش میگردی،
نیاز به تراپی نداری تو این وضعیت. وقتی میشینی پشت این روحت ارضا میشه، نیاز نداری تراپی بکنی. بخرید، به خودتون حال بدید، برای خودتون یه ماشین کلاسیک گوشه خونتون بذارید. این نصیحت رو از منی که خیلی سال ماشین بازی کردم گوش کنید. برای حال روحی خودتون یه ماشین کلاسیک گوشه خونتون داشته باشید، با هر قیمتی. 200 تومنیشو گیر بیاد، پژو 504 بخر، بنز معماری بخر، یه دونه بذار گوشه خونه، باش بازی کن. حال روحی تو عوض میکنه. وقتی که من حالا تو پیج اینستاگرامی دیگه میبینم میان، وقتی که یه ماشین امریکایی رو یه پیجی داره معرفی میکنه یا حتی خود ما تو اینستاگراممون معرفی میکنیم، یه سری کامنت هایی داریم از یه سری حالا دوستان عزیز و محترمی که حتی کنار این ماشین یک بار عکس هم نداشتن، حالا تجربه داشتنش و سوار شدنش مال گام بعدیه. کامنت: وای این ماشین رو باید یه پمپ بنزین ببندی پشتش رو، این ماشین تعمیرات نداره و قطعه نداره و نمیدونم اگه خراب بشه چی کار کنیم و اگه مثلا بنزین انقدر باید بهش بزنیم چی کار کنیم. و در مقوله خودروهای کلاسیک، حالا چه اروپایی چه امریکایی، کسی که میاد این ماشین رو میخره قرار نیست هر روز از صبح تا شب با این ماشین دور شهر بخواد بچرخه که بخواد گرفتار بنزین و نمیدونم مثلا قطعات و خرابیش بشه. این ماشین مال یه جمعه بعد از ظهر یه حالت کوک باشه، بیای دستمالتو ورداری، خودت ماشین رو مرتب کنی، دستمال بکشی، کت شلوارتو بپوشی، پیپتو بذاری لب دهنت، دستکش چرمتو دستت کنی، خیابونای خلوت عطرتو بزنی، یه موزیک خیلی خوشگلم پلی بکنی و نرم رانندگی تو بکنی، نیم ساعت بچرخی بعد بکنیش تو جا. قرار نیست ما تو گرما و سرما اینو هن و هن بندازیمش کف خیابون و بخوایم باش بگردیم. شما قراره با یه پیرمرد که حالا دوراشو زده، عشق و حالشو کرده، کیفشو کرده تو دوران خودش، حالا با این پیرمردی که کوله باری از تجربه است قرار امشب برید دیسکو. این قرار نیست از سر شب تا انتهای شب تو دیسکو با شما بزنه و برقصه و بنوشه و حال کنه. این فقط میاد اونجا پیش تو، تجربیاتشو به تو میگه و یه حالی بهت میده و برمیگرده. خودروی کلاسیک رو باید به این چشمش نگاه کنی. خودروی کلاسیک زبون داره، وقتی که خراب میشه داره واسه صاحبش ناز میکنه. یه ذره باش حرف بزن، نازش رو بخر، باش حال کن، یه ذره باش عشق بازی کن، استارت بعدی روشن میشه. اگر دیدگاهت اینه نسبت به خودروی کلاسیک، میتونی بخری و سوارش بشی. بریم تو پارکینگ، بریم پایین، من آپشنای این ماشین رو روی خود ماشین بهتون توضیح بدم. میایم تو پارکینگ و دیگه رسیدیم و آپشن‌های ماشین رو من به شما توضیح بدم. دیگه از این دماغ ماشین مشخصه که خودروی لوکس که در ایران تولید می‌شده. این فیبرای نوری، ما از این فیبرای نوری شروع می‌کنیم. راننده مسلط به این فیبرای نوری. 3 تا لامپ روی اینه که این نشانگر خرابی هر کدوم از این چراغا میتونه باشه. به طور مثلا اگر این قسمت دچار سوختگی یا خرابی باشه، این فیبر نوری به راننده نشون میده که این در این قسمت حالا ایراد داره. حالا زمانی که ماشین نور بالا باشه، قسمت‌های فیبر نوریش روشن میشه و نشون میده که این ماشین حالا در قسمت چراغ ایراد داره. این فیبر نوری در قسمت عقب ماشین هم هست. 2 تا خونه اونجا روشنه که از آینه راننده میتونه ببینه که چراغ‌های عقبش ایراد داره یا نه. این فیبرای نوری که اینجا قرار گرفته شده و از توی آینه قابل رؤیته. قفل مرکزی ماشین که در اون زمان برای خودش یه آپشن خاصی محسوب می شده. صندلی برقی 8 حالته ماشین، قفل کودک، شیشه بالابر، 4 شیشه برقی در روی در، دنده اتوماتیک پشت فرمون. ما اینجا در این قسمت بشکن فرمون رو داریم. اینجا ضامن رو رها میکنیم جلو عقب فرمون. این بوق معروف کادیلاک که دوست داشتنی ترین صداییه که آدم میتونه بشنوه. این 7 زنگ داخل معروف کادیلاک زمانی که سکوت میکنه، موقعی که ماشین رو میخوای روشن کنی، این
زنگوله‌ای که داخل ماشین میزنه حال آدم رو خوب میکنه. آنتن آینه سمت سرنشین رو شما میتونید از اینجا تنظیم بکنید. آنتن برقی رو اینجا داره. این رادیوی فابریک که این حکاکیایی که دور ولوم این شده اون شاخه های گندمیه که روی برند و آرم کادیلاکه. کولر خیلی درجه یکی داره. اینجا ما فندک و زیر سیگاری ماشین رو داریم. حالا امیدوارم سیگار نکشید، ولی توی این ماشین آدم میشینه دوست داره سیگار بکشه، سیگار برگ بکشه. برفاکن ماشین، شیشه شور ماشین، همه اینها. الان پراید میخری مثلا 50 سال گذشته 206 میخری، باید یه زامن و اینجا تلپ تکون بدی آب بپاشه خونه همسایه. این مال شیشه شورشه و این در این قسمت سرعت رو بالا پایین میکنه، حتی به صورت اتوماتیک برای شما برفاکن رو فعال میکنه. این آمپر آب ماشین افزوده شده به سیستم کادیلاک. روی خودروهای امریکایی آمپر آب رو اضافه میکنن چون فقط در این قسمت به شما یه آلارم میده اگه ماشین جوش بیاره و در نقطه‌ایه که دیگه جوش آورده باید بزنی بغل. اما اینجا رو آمپر رو اغلب روی خودروهای امریکایی خود مالکین اضافه میکنن. بهترین نمونه‌ای هم که میشه اضافه کرد نمونه بهش میگن آمپر رنو، آمپری که روی رنو 5 استفاده میشد. این ماشین ها یه ولکام داره. حالا نمیدونم توی نور میتونم به شما ولکامش رو نشون بدم یا نه. این چراغ مطالعه عقبه، همونی که توضیح دادم بهتون، خیلی پیکان بازا میگیرن اینو میذارن روی ماشینشون. این دستگیره های عقب، فنری که کار میکنه، این زیر سیگاری سرنشینای عقب، در صندوق عقب برقی، درب صندوق عقب برقی که این یه دونه کلید داره در داخل داشبورد. وقتی که شما میزنید این صندوق به صورت برقی میاد بالا. این چراغای دنده عقبش، چراغای خطر عقبش خیلی ای وای، هر چی راجع به این ماشین تو توضیح میدی میبینی آپشناش تموم نشد، داری همینجوری میری جلو. من این قسمت رو به شما نشون بدم که دکمه‌ای که داخل داشبورد برای صندوق برقی، اینو شما میزنید صندوق عقب ماشین وا میشه. کولر بسیار عالی، یعنی اصلا کولر کادیلاک معروفه. چوبکاری ها رو گرفتیم بچه ها، چوبکاری های اینو حتما تو تصویر نشون بدید. این لوگویی که روی رکاب ماشین خورده، قالپاقای اصلی این ماشین که بسیار ارزشمند و البته گرون قیمت این قالپاق ها. موقعی که کنار خیابون پارکش میکنید مراقب باشید، این قالپاقا رو کسری از ثانیه میدزدن ازتون. فول انژکتور مدل 1900 به میلادی بخوای حساب کنی 77 یا 1356 خودمون، فول انژکتور در سالی که در خیلی از کشورهای رو به رشد که ادعا میکردن داریم رشد میکنیم، وقتی که ماشین میرفت تو شهر فکر میکردن احشام جلوش یونجه میریختن جلوی ماشین، و موقعی که دوستان ما در کشورهایی که الان رشد کردن سوار این ماشین میشدن، جلوی درش کفششون رو در می آوردن، سوار میشدن، میرسیدن به مقصد میدیدن ای کفشه چرا سر جاش نیست. اون سال این ماشین در ایران داشته مونتاژ میشده، همون سالی که ماشین میرفته توی روستا جلوش یونجه میریختن، فکر میکردن مثلا احشام اومده. حالا دیگه الان ما داریم چی تولید میکنیم و کشور چین و ژاپن و کره و اینا چی دارن تولید میکنن. حاج آقا سلام علیکم، خسته نباشی. اومدیم محله عیون نشین عکس بگیریم دیگه، محله اما بهترون. دست درد نکنه کاری نداری. میگه من کاری ندارم، میتونید عکس بگیرید. خیلی اومدیم یه جای خلوت تو تهران گیر بیاریم، 2 تا عکس بگیریم. نمیشه که همه جا اصلا خیابونا قفله. اینجا هم خبری نیست، منطقه عیون نشین شهر دیگه، اما بهترون اینجا هم. گلستان شمالی اومدم. خیلی خوب.